کمیته دفاع از حقوق بشر در شبه جزیره عربستان با شدیدترین عبارات اعدام زندانی شهید مکی کاظم آل عبید از اهالی شهرک ام الحمام در استان قطیف را محکوم کرد. این کمیته در بیانیه خود گفت آل سعود به جنایت‌ها، کشتارها و اجرای احکام اعدام علیه جوانان شبه جزیره عربستان و شهروندان، صاحب نظران، علما و فعالان معروف است و این مسئله در دوره ملک سلمان و ولیعهد وی نمود بیشتری یافته است. کمیته حقوق بشر اتهام‌های حکومت سعودی علیه مکی کاظم آل عبید را مجموعی از تهمت‌ها و دروغ‌های ساختگی دانست که این رژیم عادت دارد با آنها افکار عمومی را فریب دهد و افراد اعدامی را اشخاصی تروریست و مجرم معرفی کند. این کمیته با بیان اینکه اصرار آل سعود بر استفاده از مجازات اعدام زندانیان دلیلی بر شدت کینه‌توزی و عطش آن به ریختن خون بیگناهان است افزود، این حکومت از اعدام به عنوان ابزاری برای تروریسم و تهدید ملت و ساکت کردن تمامی صداها و فریادهایی که برای مطالبه حقوق بشر و اصلاح و تغییر بلند می شود استفاده می کند. به گفته کمیته حقوق بشر عربستان، افزایش اجرای اعدام از سوی آل سعود نگرانی بسیاری از سازمان‌های حقوقی و افکار عمومی را برانگیخته و این مسئله اقدام سریع جامعه بین‌الملل برای متوقف کردن آن و محاکمه حکومت به خاطر این جنایت را می‌طلبد. این کمیته اجرای مجازات اعدام علیه صاحب نظران و فعالان و شرکت کنندگان در راهپیمایی‌های مسالمت آمیز را نقض آشکار حقوق بشر دانست و گفت ما جنایت‌ها و اعدام‌های آل سعود را به شدت محکوم کرده و این اقدام را لکه ننگی بر پیشانی حکومت عربستان می‌دانیم.